درود، وقتتون بخیر. خیلی خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم، تاروت ریدر شما، و با یک ریدینگ و خوانش کلی از کارت های تاروت و اوراکل روح طبیعت که البته بر اساس حروف اسمی خواهد بود. اینطوریه که دو بخش اون رو تقسیم میکنیم و اول حرف اسم قشنگ شما تو هر کدوم که هست میتونید انتخابش کنید. در خدمت شما هستیم. قبل از هر اتفاقی سابسکرایب چنل و لایک ویدیو رو انجام بدید تا انرژی های خوب و قشنگتون توی خوانش های خودتون هم جای بگیرن. اما بیایید بریم به سراغ رندوم انتخاب کردن 16 تا حرف اولیه که قرار هست از این کارت باشه که قطعا الان روی صفحه میبینید چون ادیتور زحمت میکشه و میگذاره. بیایید با هم انتخاب کنیم حرف رو. د، ز که همون دوست د هست یعنی زال، و ف، ق، ن، ل و جیم، چه، خ، پ، دیگه سات و زات. فکر کنم دوتا دیگه هم انتخاب کنیم. عین و ر که ببینیم چند تا شد. 2 4 6 8 10 12 14. دوتا دیگه مونده که میشه گ و بعد اون میشه ش. خب این شد گروه اول که قرار هست از این دسته کارت با هم جواب بگیریم در مورد خوانش کلی که داریم. حالا دسته دوم میگم که در جریان باشید. از این برگه است که روی صفحه میبینید که میشه ز، ژ، سین، ه، جیمی، قین، و، ه، ی، میم، زا، تا، که، ب، الف، ت 2 نقطه و 3 نقطه. این هم دسته دوم هست. بیایید با هم شروع کنیم، بریم ببینیم چه چیزهایی رو میتونه برای شما مهربانان و عزیزانم داشته باشه. اول از این شروع میکنم براتون، همونطور که از حروف برای شما مهربانان گفتم و اونها رو با هم دیدیم. تا زمانی که کارت های تاروت رو برای شما بر میزنم از این دسته کارت، لطفاً نیت کنید، تمرکز کنید تا با هم ببینیم که اصلاً چه چیزهایی رو به لحاظ کلی، حالا حرفه‌ای، احساسی، کاری، مهاجرتی، خانوادگی، کلاً ببینیم که چطوری خواهد بود. برگه‌ای هم که خودش افتاد بیرون رو برای شما مهربانان توضیح خواهم داد. این از کارت های تاروت شما و برگه اوراکل روی طبیعت رو هم بر بزنیم ببینیم که اصلا چطوری میتونه ما رو راهنمایی کنه و پیشگویی و کمک داشته باشه. خب بیایید اول اون کارتی که پرت کرد خودش رو بیرون با هم ببینیم. توی خوانش ها، توی تاروت ریدینگ وقتی که یه کارت خودش رو میندازه بیرون یعنی من رو حتما ببینید، در مورد من حرف بزنید. که اولا این برگه نشون دهنده اینه که یه آدمی، یک شخصیت مردی که حالا ممکنه سنش هم خیلی بالا نباشه ولی آدمیه که خیلی دگمه، خیلی خشکه، یعنی بد اخلاقه، خیلی حرفاش مثلا یک کلامه. این آدم قراره خیلی زود نظرش رو در مورد چیزی عوض کنه. پس اگر با این آدم، با همچین کسی سر و کار دارید که ابروهاش ممکنه بلند باشه و یه خورده بد اخلاق باشه، قرار هست نظرش رو عوض کنید. خیلی ازش نترسید. دوم، خود این کارت مشکلات قضایی هست که قرار به یک گره گشایی برسه، ولی نیاز به آدمیه که همه چیزو میدونه، قانونو میدونه، باید ازش استفاده کنید. یا این برگه نشون دهنده اینه که اگر الان یه دکتری رو تارگت کردید، انتخاب کردید برای اینکه عمل جراحی، رسیدگی پزشکی رو داشته باشه براتون، این اون دکتر خوب برای شما نیست، باید تغییرش بدید. بیایید با هم شروع کنیم از ابتدا که برای ما میگه اولین اتفاق پیش رو و اولین چالش چه چیزی میتونه باشه. اول از همه اولین اتفاق رو با یکی از برگه های ویکتوری، پیروزی، موفقیت یا دستاورد نشون داده. خود کارت معمولا دوره زمانی پنجم هست و میتونه این معانی که به شما میگم رو داشته باشه. اگر شما یه امتحان آزمونی دارید ظرف 5 روز یا 5 هفته آینده، یا نهایت تا برج 5 که پیش رو هست، یعنی تا وعده زمانی لیو مرداد، قراره تو این آزمونه موفق بشید. با اینکه خیلی در موردش اضطراب دارید. علت قبول شدن در این آزمون و پذیرفته شدن در این محیط میتونه آزمون گزینش باشه، مصاحبه کاری باشه، میتونه در مورد تحصیل باشه یا یک سری امتحانات رو پاس کردن. علت اینه که شما واقعا براش زحمت کشیدید، شما واقعا براش وقت گذاشتید و حالا قرار هست نتیجهش رو ببینید. اگر شما آزمون‌هایی رو دادید و نتیجه قرار به دست برسه، توی قبولی‌ها هستید، از همه مهمتر به عنوان اولین اتفاق گرفتن یک مدرکی، گرفتن یک تاییدیه و گرفتن یک ورقه‌ای که مثل لایسنس، مثل مجوزه میتونه پیش رو باشه در این موعد پنجم اگر توی این چرخه هستید. حالا به خاطر اینکه کارت طاووس رو هم داریم، به همراه این دوره 5 یک مسافرت رو هم به عنوان اتفاق اولیه نشون داده. یعنی امکان سفری وجود داره که باعث رشد میشه، امکان مسافرتی وجود داره که باعث دیدار و اعتماد مجدد میشه و حتی ممکنه که بعد از مسافرتی که در وعده 5 پیش رو میرید مهربونتر بشید، بخشنده تر بشید یا آدم‌های بخشنده رو به زندگیتون وارد کنید. اما
به عنوان یک چالش، چون خود برگه نشون دهنده جریمه و مسئله قانونیه، شاید این برگه داشته همینو میگفته. مشکل قانونی رو حتما تا دوره 3 پیگیری کنید، چون ممکنه براتون دردسرساز بشه. چالش این هست که امکانش وجود داره جریمه ای انجام بشه. اگه رانندگی میکنید، اگه توی یک محیط کاری سخت و بسته هستید، احتمال جریمه هست، یعنی احتمال تعلیق وجود داره، پنالتی، پولی از شما کسر شدن و همچین چیزی وجود داره. در دوره 3 به شما اخطار داده. پایان جمینای، زمانی که خرداد تموم میشه یا 3 هفته از زمانی که این ویدیو رو میبینید. به عنوان یک اخطار یک مشکل دیگه هم هست، چون بقیه به شما میگن که مثلا داری میای بیرون لباس بهتر بپوش، لباس گرمتر بپوش، یا میخوایم بریم فلانجا ممکنه آب و هوا به هم بریزه. شما اگه خیلی تیتیش گوگولی هستید ممکنه لباس کم بپوشید و مریض بشید. شما اگه خیلی بد غذا هستید ممکنه غذایی رو اشتباها بخورید که مریض بشید. پس میتونه همچین چیزی باشه. بدن شما یا ضعیف شده یا خودتون لجباز هستید و گوش نمیدید و این میتونه باعث یک چالش بشه. مریضی که یک کوچولو شما رو از کارهایی که باید، جاهایی که باید برید و فعالیتایی که باید بکنید دور میندازه. اما بریم به سراغ 2 کارت بعدی. برای اینکه با هم ببینیم چیزهایی که محتمل هست از جانب اطرافیان اتفاق بیفتن و چیزهای مقابل خود شما. اولا چیزی که از جانب اطرافیان هست، یکی از کارت‌های بازگشت رو می‌بینیم. بازگشتی که در این برگه هست به وعده‌های زمانی آتش دیده شده. یکی از اونها لیو مرداد و دیگری سج‌تریس در آذر هست. بازگشت‌ها رو به معانی متفاوتی می‌بینیم. حالا اگر شما با یک نفر احساسی بودید که تند و آتشین مثل عنصر آتش بوده، یعنی مثل فروردین و مرداد آذر بوده، نه که صرفاً این باشه ها، شاید اسندانتش بوده، رایزینگش بوده، شاید خلق و خوش آتیشی بوده، شاید مغرور بوده و همش دنبال بحث و جنگ و دعوا بوده، این آدم قراره که برگرده و موقعی که برمیگرده صحبت از قوی تر شدن رابطه میکنه. یه خورده دست نگه دارید، برای اطمینان به این آدم خیلی تند نرید و ممکنه این آدم از روی هوس، از روی تنهایی یا از روی نیاز اومده باشه. در وعده‌های آتش امکانش وجود داره شما به یک تیمی، به یک گروهی و به یک ارگانیزیشن و سازمان و شرکتی برگردید. حالا اگه تیم باشه میتونه ورزشی باشه، گروه باشه میتونه کاری باشه، سازمان باشه میتونه شغلی باشه. پس بدونید همه اینا رو میتونه معنا بده. پس فرصت دوباره است، یک زمان مجددی که به دست شما میدن و میتونه قدرت رو ایجاد کنه. حالا اگر یک سری از دوستان از شما دور شدن، مسافرت کردن، مهاجرت کردن، قراره در این وعده با شما دیدار داشته باشن و حضور این آدما باعث میشه که شما یه تصمیم مهاجرتی شاید خودتون هم بگیرید یا حرفهای اونا مثل قدرت برای شما خواهد بود، چون ازش میشه استفاده کرد. اما چیز دیگری که از جانب اطرافیان هست، ممکنه که صحبت‌های منفی و چالش‌ها و دشمنی با یه آدمی تموم بشه. حالا این آدم میتونه اسرار شما رو بدونه، فردی هست که راز شما رو میدونه. امکانش وجود داره که شما نگران این بوده باشید که نکنه حالا که این چیزا رو میدونه بره راجع من بعد حرف بزنه، ال کنه، بل کنه. نه، این بحثا قراره تموم بشه بعد زمانی که در این کارت از خودش دوره 6 ظرف 6 هفته آینده یا تا اول برج ششم. پس همچین چیزی از سمت دیگران هم میتونه تموم بشه. بحثی که شروع شده بود یا جنجالی که آغاز شده بود به اتمام میرسه. دشمنی ها کنار گذاشته میشه و رازها میتونن سیف بشن. اما پیش روی خود شما، چون این برگه بین جلسات و میهمانی ها بودنه، اول از همه در دوره 12 میتونه 12 روز از سال باشه یا میتونه 12 هفته از زمانی باشه که این ویدیو رو میبینید. احتمال قرارگیری در یک میهمانی هست که شما برای چیزی مطلوب واقع میشید. حالا اگه برای جلسه کاری هست، ارائه شما، حرف شما یا چیزی که مطرح میکنید خیلی ایس هست، تاپ هست و اون رو میپذیرن. یا ممکنه در جمع دوستان یک نفر شروع کنه به گرا دادن، نفری که شاید خود شما در سال قبلی زمستان یک کراشی، یک حسی یا یک فکر و فانتزی در موردش داشتید. اگر این فرد مقابل به خصوص جز متولدین آب و باده یا کاری که میکنه شبیه متولدین باد و آبه، یه وقتایی رفتارش مودیه، یه وقتایی خیلی مهربونه و آدمیه که دلسوزه، میتونه همچین فردی باشه. شخصیت بسیار جذاب و دلربایی هست این نفر. میتونه خالی رو روی صورت یا روی پیشونی داشته باشه به عنوان یک نشانی. نفری که جز متولدین خرداد یا تیر، مهر یا آبان یا بهمن یا اسفنده. چیز دیگری که پیش روی شما هست، چون این کارت ثروت دیر هنگام هست، معمولا برگه اول و یا جغد نشون دهنده ثروتی هست که دیر میرسه ولی به هر حال میرسه. در وعده های باد واریزی پول پیش روی شما هست، یعنی پایان خرداد تا میانه تیر، پایان لیبرا مهر تا میانه وعده زمانی اسکورپیو. در همین محیط زمانی دقتی باید داشته باشید در مورد یک رجیستر، ثبت نام یا نام‌نویسی، یعنی
زمانش رو نباید از دست بدید. شاید چرخه برگشت به یک رویا، به یک ویش، یک بخشی از یک آرزو بتونه از همین ثبت نام یا این مالی که دیر به دستتون میرسه ایجاد بشه. این دو برگه در کنار هم در وعده‌های باد گفته شده خرید وسیله نقلیه رو میتونن ایجاد کنن، یا خرید یک دیوایس، یه چیزی که برای شما خیلی مهمه، باعث میشه که زندگیتون رفاه و روتین بهتری داشته باشه. بریم به سراغ دو کارت بعدی. اینجا رو میخوایم به مسائل عاطفی شما نسبت بدیم. اگه که یک فرد احساسی دارید، با هم ببینیم دیدگاه و احساسش چطوریه. دیدگاهش خوب و عاشقانه است، ولی یه عشق قدیمی هست که همش، چون این کارت گذشته هم هست، یه عشق قدیمی هست که همش توی ذهنشه. حالا یا واقعا اون آدمه یه مدتی از سر و کله‌اش پیدا شده، اون عشق سابق، کانکشن سابق، اکسی که هست، اون آدمه دوباره سر و کله‌اش پیدا شده و با اینکه فرد احساسی فکرای خوبی در مورد شما داره، دیدگاه‌های قشنگی در مورد شما داره، ولی اون فردی که راجبش حرف میزنیم در حال کرم ریختن رو اعصاب نفر عاطفی است. بهتر هست ظرف 2 دوره پیش رو، مثل 2 هفته آتی یا 2 ماه آتی، سعی کنید چیزهایی رو به فرد احساسیتون بگید که لجبازی یا عصبانیت ایجاد نکنه. محبت باشه، عشقولی باشه، حرفای عاشقانه باشه، برگه لاورزه. بنابراین بدونید تو فکر این آدم یکی دیگه ای اومده، از گذشته است، نمیتونه کاریش بکنه. از قبل دوباره این موج‌ها و این فرکانس‌ها شروع شده، ولی به هر حال فکرش در مورد شما مثبته. در خصوص احساسات، علاقه خاصی رو در مورد شما میبینیم. انگار شما شانس، بخت و فرصت دوباره برای این کیس عاطفیتون هستید. ولی مسئله‌ای که در کارت استار هست اینه که خود فرد عاطفی شما به دنبال فرصت‌ها، بزرگ شدن، به دنبال یک توانایی هست و به خاطر اینکه کارت هورس رو هم نشون داده، ممکنه خورده آدم مودی باشه، به دنبال موفقیت‌های فردی و شخصی. حالا اینجا به شما یک پیشنهادی رو داده. اگر بتونید اون جایگاه هدف و آرزوی شما خودتون رو با این آدم یک نقطه کنید و هم جهت راه برید، هم مسیر با هم بشید، خیلی میتونه روی این تاثیر بگذاره که این علاقه از صمیم قلب و یک عشق بشه. یعنی به جای اینکه احساسات هیجانی باشن، کم بشن، خیلی زیاد بشن و بعد دوباره کم رنگ بشن، یه طوری بشه که ثابت تر بشه. اگر همسفر فرد مقابل بشید در سختی ها، مریضی ها و تصمیمات سخت، به خصوص در کنار این فرد احساسی باشید، این مسئله رو هم نشون داده. اما بیایید با هم بریم به سراغ دو کارت بعدی. اینجا منظور کارتایی بوده که اگر هم هدف بشید، رسیدن و با هم بودن میتونه شکل بگیره، هرچند ممکنه خیلی غیر ممکن باشه. بریم به سراغ دو کارت بعدی برای اینکه با هم ببینیم فاکتور جانبی و تاثیرات محیطی رو. فاکتور جانبی رو با پیشنهادات کاری از طریق یک زوج یا شخصیت خانم متأهل یا متعهد نشون داده. این پیشنهاد کاری به وعده‌های زمانی 10 هستن، مثل 10 هفته از زمانی که این ویدیو رو میبینید، یا برج دهم در خود کاپریکورن در خود دی ماه هست. پیشنهاد کاری که در این برگه هست مثل سرمایه گذاری توی فیلد کاری که اونا توش هستن. راجع به خانمی حرف میزنیم که قد قامتش خیلی بلند نیست، ولی تون صداش رسای بلنده، موهاش میتونه بلند باشه یا ناخونا و انگشتاش بلنده. این آدم به عنوان فردی که خوشفکره، یعنی جزء خانمایی هست که بیزینس رو درک میکنه، ذهنیتش برای کار خیلی خوب کار میکنه و در دوره 10 این زوج یا این فرد به عنوان واسطه یا به عنوان پیشنهاد دهنده یک مسیر شغلی رو میتونه برای شما ایجاد کنه. کار کردن با این آدم میتونه خوب باشه، باعث پول میشه. بعد از این دوره 10 یا حین این دوره 10 متوجه میشید که چقدر میتونه نقدینگی ها و بخش درآمدی زندگی شما رو بیشتر کنه. اما کارتی از یک مهاجرت یا سفر رو میبینیم. اگر سفر باشه برون مرزیه، اگر مهاجرت باشه قبلا براش خیلی هزینه شده، به خصوص از آخرین باری که منتظر خبرش هستید دی سال قبل بوده، دی یا بهمن سال قبل، چون این کارت آکواریوس هم هست. در این وعده زمانی اگر اقدامی رو کردید برای مهاجرت، انتقالی و جابجایی یا سفر برون مرزی، تاییدیه‌اش قراره به شما برسه در وعده‌های 7 و 11. حالا یا 11 هفته است، حالا یا در برج هفتم، یعنی میتونه منظور در لیبرا و مهر باشه، زمانی که پاییز شروع میشه. چون خود کارت اسباب کشی هم هست، اگه مشکلی برای مستقل شدن، اسباب کشی کردن، جابجا شدن داشتید، بدونید در این وعده مشکل حل میشه. احتمالش هست از سمت اون زوج کمکی رو داشته باشید و احتمالش هست به خاطر تلاش و زحمت و کارمایی که کار خوبی قبلا بوده، زمستان سال قبل انجام دادید، در این موعد بتونه بهتون کمک کنه تا این مسئله رو و این مشکل رو برای خودتون حل و فصل کنید. مشکلات ملکی، مشکلات همخونه یا مشکلات مکان زندگی و مکان کاری میتونه تغییر کنه. چون این دو برگه در کنار هم
جابجایی شغل و بیزنس هم نشون میده شریکی میتونه عوض بشه که البته خیلی خوب و روشنه، باعث اکسپند شدن و رشد کردن کار میشه. یا منظور اینه که در مورد محیط کار فضایی مثل مغازه‌ای مثل سالونی میتونه عوض بشه که این هم مثبت نشون داده. بریم به سراغ کارت های پایانی برای اینکه با هم ببینیم ترس ها و امیدواری های مسیر پیش رو و در نهایت پیشنهادات مسائلی که در مورد آینده هستن. امیدواری رو با برگه از پس گرفتن، پیدا شدن و به دست آوردن در وعده 8 نشون داده. اگر شما فرصتی رو برای شرکت در قرعه کشی از دست دادید، در وعده 8 به دست میارید و این بار برنده شما هستید. اگر یه وسیله سال قبل گم شد، ربوده شد یا اتفاقی براش افتاد که شما رو خیلی ناراحت کرد و دردسر براتون ایجاد کرد، قرار هست که این وسیله یا برگرده یا قرار هست که این مال از جای دیگه به دست شما برسه. چون این برگه پس گرفتن هم هست، یه وسیله ای رو، یه پولی رو پس میگیرید، حقی رو پس میگیرید و همه اینها مربوط به دوره 8 از یک اتفاق خوب هست. 8 هفته از زمانی که این ویدیو رو میبینید یا زمانی که اسکورپیو تموم میشه، یعنی آبان به اتمام میرسه و به سمت آذر میریم. اما به خاطر اینکه این برگه نگرانی در مورد رازهایی از استعداد و مهارت میگه، کارت رکون معمولا به شما پیشنهاد میده که اگه شما هنرمندید، اگر به دنبال رقابتید، اگر دارید رقابت میکنید یا اگر مسابقه‌ای، یک کار بزرگی، یک چیزی که یک فیلدی که برای شما رقابتی است دارید انجام میدید، با دیگران راجبش تا پاییز صحبت نکنید یا تا دوره 3 ماهاتی حرف نزنید و آینده نگری داشته باشید. صحبتی که با دیگران در این زمینه میکنید انرژی های منفی از سنگینی و دارکنس رو میتونه در زندگی شما هم به وجود بیاره. پس حواستون به این مسئله باشه. اما اتفاقایی که مربوط به آینده دورتر هستن، یکی از برگه های ارتقا، بالاتر رفتن و توانمند شدن رو به دوران زمانی 3 نشون داده. خود پاییز یا 3 فصل از زمانی که این ویدیو رو میبینید، کارتی هست از تاییدیه مدرک بزرگ، از یک ارتقاء خیلی قابل توجه، از قراردادی که امضا میشه و تعیین تکلیف شدن شرایط کاری. اگه مثلا موقتید، استخدامی هست. اگر حقوق پایینه، حقوق بالاتر هست. این دو برگه در کنار هم سندی که آزاد میشه و میتونه ملکی رو تعیین تکلیف کنه هم نشون داده. حالا اینجا برگه وعده 6 رو نشون میده، پایان ورگو شهریور یا 6 ماه از زمانی که این ویدیو رو میبینید. پس بدونید که در مورد یک مسئله ملکی، سند، یک ورقه‌ای که قرار بوده حکم دادگاهی، قرار بوده تفکیک قضایی براش اتفاق بیفته، برای شما هم در این زمینه خبرهای خوبی خواهد بود. اما به خاطر اینکه برگه عقرب رو می‌بینیم، یک نگرانی رو در مورد مشکلات ریوی و گوارشی نشون داده. دلسوزی‌های شما باعث حسادت میشه. یعنی اگه می‌خواید برای آدمی دلسوزی کنید، جلوی دیگران این کارو نکنید. بقیه اصلا چش ندارن ببینن. بعد خود شما چش می‌خورید. چون این برگه در وعده‌های آب نگاه منفی رو نشون داده. حسادت‌ها و جمع‌های دوستانه‌ای که شاید یکی در اونها خیلی نیت خالصانه‌ای نداشته باشه. برگه به شما نشون داده که رکگو باشید ولی تیکه و کنایه نندازید. به خصوص در وعده‌های زمانیه که مربوط به کنسر تیر ماه هست یا منظور به اسکورپیو در آبان هست. این رو هم به عنوان مسئله پایانی گفته. حالا خود کارت اسکورپیون در مورد مسائل چشم میگه. پس یا داره میگه مشکلات چشم رو جدی بگیرید. اگر چشم ضعیف شده برید به سراغش. مسائل دیگری پیش میاد که برای شما بده. یا اگر توی چشم هستید سعی کنید یه مدت کاراتون رو یواشکی انجام بدید که اینجا تو کارت راکون هم گفته شده بود. یا منظور این هست که آدم‌هایی که نگاهشون یه طوریه و شما حس میکنید عجیب و غریبن، همونها افرادی با انرژی منفی به دنبال برهم زدن دوستی ها یا ایجاد شکاف ها هستن. مراقب باشید. بدین شکل شامل تفاسیر کارت های فال کلی شما عزیزانم از این وعده نزدیکی بوده که برای شما مهربانان برگه ها گفتن. خب بریم به سراغ دسته کارت دوم و حروفی که دوباره قطعا ادیتور برای شما مهربانان گذاشته. این حرف ها اگر نام زیبای شما، نام قشنگ شما، اسم خاص شما با این حرف شروع میشه، میتونید از این دسته کارت استفاده کنید. پس تا زمانی که این برگه ها رو برای شما بر میزنم، نیت کنید، تمرکز کنید تا اصلا ببینیم که این کارت ها چه چیزهایی رو میتونن برای شما عزیزانم نشون بدن. خب این از کارت های تاروت شما که خودش یکیش افتاد بیرون، الان با هم معنیش میکنیم و برگه اوراکل روح طبیعت رو هم با هم بر بزنیم ببینیم که اصلا چه چیزهایی میتونه به ما کمک کنه یا پیشگویی کنه. اول شروع کنیم به معنی کردن اون کارتی که خودش رو پرت کرد بیرون، یعنی منو حتما معنی کنین. ببینیم با هم چی میگه. چقدر عجیب.
دقیقا همون کارتی که از اون یکی افتاده بود بیرون دوباره افتاده بیرون. بله، کارتی که درست در همون دک قبلی هم خودش رو پرت کرد بیرون توی این برگه هم وجود داره. جدایی که الان معانی رو، چون توی دست کارت قبلی هم دقیقا همین اتفاق افتاد، همین برگه افتاد بیرون و برای شما عزیزان تفسیر کردم، یک معنی کلی هم داره. در سالها و زمانهای متفاوت وقتی کارت‌های تکراری خودش رو از خوانش‌های مختلف، از خوانش آدم‌های مختلف، از فال‌های متفاوت یا از دست کارت‌های متفاوت میندازن بیرون، به معنی چیزهای کلیه. یعنی چیزهایی که اقتصادی هست، اجتماعی هست، کشوری هست، تغییر هست و اون رو هم برای شما عزیزان میگم. چون خود این برگه نشون دهنده این است که اگه یه آدمی، یه مرد سمبولایی هست که حالا واقعا سمبولا نیست، ممکنه مقامش بالا باشه، ممکنه که قدرتش زیاد باشه، همش توی کارهای شما نه میاره و میگه نه و نمیذارم و نمیتونی و این مسائل هست، قرار لجبازیش رو به زودی کنار بگذاره. پس ناامید نشید. دوم، اگر عمل جراحی با فردی دارید بهتر هست که پزشک و دکتر رو با دقت بیشتری انتخاب کنید. و سوم، مسائل حقوقی و قضایی و دادگاهی که حکم‌های منفی و بزرگی براش هست، امکانش هست که این حکم‌ها تغییر کنن یا حکم‌ها به نفع شما بشن اگر از یک فردی که قانون رو میدونه، حقوق رو میدونه، به خصوص شخصیت مردی است که ابروهای بلندی داره یا ابروهای کشیده ای داره و ممکنه همش میره تو فکر میکنه، ممکنه همچین آدمی باشه. اما به لحاظ کلی این برگه تغییر قوانین بزرگ رو نشون میده یا احتمال حکم‌هایی که ممکنه خیلی توی یک کشور، توی یک اقتصاد یا توی اتفاقات تاثیرگذار باشه. معمولا خودش دوره 11، یعنی 11 روز یا 11 هفته از زمانی که این ویدیو رو میبینید، یا کلا تارگتش برج 11، یعنی آکواریوس و بهمن. مفهوم این برگه این هست که یا یک لیدر بزرگی ممکنه از بین بره، فوت کنه، یا ممکنه آسمانی بشه، یه لیدری که ممکنه مال هر کشوری باشه. دوم، میتونه معناش این باشه که این آدم اتفاق براش میفته و جایگزین میشه. سوم، قوانینی که کاملا تغییر میکنن. مثل چی؟ یک بار که این اتفاق تکرار شده بود، قوانین مهاجرتی یک کشوری تغییر کرد و فردی که میخواست به اونجا مهاجرت کنه مجبور شد کلا مسیر مهاجرتش رو عوض کنه، ولی خب چون زودتر فهمیده بود تونست جلوی این مشکل رو بگیره. پس این معانی کلی رو هم داره، به خاطر اینکه توی هر دو کارت تکرار شده بود. اما بیاین این خوانش رو با هم شروع کنیم. از اونجایی با هم ببینیم که اولین اتفاق مثبت و اولین چالش پیش رو چه چیزی خواهد بود. به عنوان اتفاق مثبت، اگر شما دلشکستگی، ناامیدی و فشاری، مسئله‌ای براتون وجود داره، قرار هست ظرف 7 دوره آتی تمام بشه. اگر شکست احساسی خوردید، کم کم این احساس سنگینی دور میشه. اگر از یک کاری اخراج شدید، کم کم با محیط جدید کاری یا با افراد تازه آشنا میشید. از همه مهمتر این که این برگه نشون دهنده شروع‌های عاشقانه است. خیلی از افراد چون فقط یک معنی از کارت تاروت رو میدونن، هر جا که این برگه بیاد میگن نه این خیانته، نه این همه جا خیانت نیست. این کارت سورد خیلی معانی متفاوتی داره که شامل آغاز تازه، عشق جدید، حس دوست داشته شدن، کنار رفتن دپرشن و افسردگی و جمع‌های جدید و تفریحات جدید هست که از یک دوره خاموش و ناراحت کننده و رکود و سکونی که وجود داشته میتونه شما رو دور کنه. و منظور 7 روز یا 7 هفته آتی است. حتی اگه شما خبر قبول نشدن در یک جایی رو یا خبری از یک آزمونی که ممکنه شما رو اذیت کنه میشنوید، ولی باز امیدوارید، یعنی انگیزه دارید، یعنی قدرت دارید، یعنی توان دارید، پس میتونه همچین مسئله هم باشه. اما در مورد اولین چالشی که پیش روی شما خواهد بود، چون این کارت نشون دهنده یک سری رویا و آرزو هست که فقط در ذهن شماست، فقط در فکر شماست. متاسفانه این برگه نشون میده که ممکنه برای رویا و آرزوتون نیاز به یک نقشه پرکتیکال و عملی داشته باشید. با این رویا پردازی متاسفانه نمیتونید به خواستتون حتی تا سال بعد هم برسید. دوم این هست که انتظارات بیش از حدی رو از خودتون دارید و این انتظارات بیش از حد ممکنه به شما آسیب برسونه. یا احتمالش وجود داره که چاکرای کراون، هفتم، تاجی شما تحت تاثیر یک سری اتفاقات باشه که در همین برگه هم نشون داد. چون قانون کارما و زمان الهی به شما میگه که شما اگه کارمایی رو میخواد، اگر اتفاقی رو میخواد، اگر چیزی رو میخواد، اصلا انرژی های ذهنیتون هماهنگ نیست باهاش. باید پاکسازی چاکرای کراون رو داشته باشید. سنگینی حرف سمی بقیه توی اون هست، باید پاکسازیش کنید. یا راهی که میخواید انتخاب کنید باید تغییر کنید، چون نتیجه خوب رو برای شما نمیتونه داشته باشه. از طرف دیگه‌ای به خاطر اینکه این برگه نشون دهنده خریدیه که به تعویق میفته، شاید چالش این باشه یه فرصتی رو از دست دادید متاسفانه برای خرید چیزی، تهیه چیزی یا تعویض چیزی. الان صبر کنید. تا کی صبر کنید؟ یا تا پایان وعده آب یا تا 12 هفته آتی. اولین وعده آب پیش رو کنسر و تیم ماه هست، پس این رو به عنوان یک چالش هم نشون داده.
چون این برگه پذیرش هست. چیزهایی که داره اتفاق میفته، مسائلی که داره در زندگی شما رخ میده، مواردی هستن که باید اونها رو بپذیرید و سعی کنید باهاشون کنار بیاید. این به عنوان چالش هست. هر آنچه که داره الان رخ میده دلیلی داره، حکمتی داره و بی دلیل نیست و مهمه که شما سعی کنید با پاکسازی این چاکرا، با رفع انسدادش متوجه دلیلش بشید، علت اصلیش رو پیدا کنید. بریم به سراغ 2 کارت بعدی که برای ما میگه چیزهایی که محتمل هست از جانب اطرافیان اتفاق بیفته و چیزهای مقابل خود شما. آنچه که از جانب اطرافیان هست، اول از همه این برگه رشد کردن یک کاریه. دیگرانی به شما کمک میکنن که در یک کاری جا بیفتید یا رشد کنید. دیگرانی هماهنگ میکنن اتفاقات رو برای شما برای اینکه بتونید شغلتون رو گسترش بدید. حالا اگه توی کاری هستید که حرفه‌ای هست، هنری هست، مهارتی هست و ورزشی هست، یک سری آدم مثل مستر، مثل یک استاد، مثل یک راهنما و تعلیم دهنده بهتون کمک میکنن که بتونید این کار رو بزرگش کنید. به خاطر اینکه این برگه یعنی رشد یادگیری، از سمت دیگران آگاهی به شما میرسه که باعث میشه در یک انتخاب خیلی سخت بتونید انرژی های خوبی رو پیدا کنید و درست تصمیم گیری کنید. در وعده های 7 یا 11، حالا 11 هفته است، حالا یا برج هفتم یعنی لیبرا و مهر رو نشون داده. چون این کارت نشون دهنده اینه که اگر شما به دنبال برگشتی از مهاجرت هستید، یعنی رفتید یه جا، انتقالی داشتید به یک جایی، مدتی هست، پشیمونید، دوست ندارید و میخواید برگردید، آدم‌های قدیمی به شما کمک میکنن در حالی که انتظارشون ندارید برای برگشتن از اون محیط، دوباره برای برگشتن به محیط دیگر و اولیه‌ای که شاید دلتنگ اون هستید و بهش نیاز دارید. این برگه مسافری هم هست که در محیط زندگیتون قرار میگیره، مسافری که در این انتخاب، در این تصمیم گیری و در این جابجایی میتونه به شما کمک کننده باشه. این مسافر ممکن از یک مسیر بسیار دوری با شما ارتباط بگیره یا از راه دوری بیاد. اما به خاطر اینکه کارت قنطروس رو داریم، از سمت دیگران دوباره این برگه سنتور نشون میده که فرصت یادگیری، فرصت گرفتن یک پول، فرصت داشتن یک وام یا ضمانتی ایجاد میشه. دیگرانی شما رو حمایت میکنن برای اینکه شما در چیزی سرعت پیدا کنید. حالا اگر افراد قرار باشه افراد قد بلند یا افرادی که تون صدای بلندی رو دارن، اگر قرار شخصیتی باشه چهره سبزه یا آفتاب سوخته ای داره و به خاطر اینکه این برگه جذابیت هست و رسیدن به سرنوشت هست، اگر اتفاقایی داره تو زندگیتون میفته به علت این هست که کائنات و یونیورس میخواد شما رو به سرنوشت اصلیتون برسونه. آنچه که در این کارت هست، چون این برگه قنطروس خودش چاکرای ششم یا چشم سوم رو نشون میده، احتمال این وجود داره که ظرف 5 هفته آتی یا تا پایان برج 5 پیش رو، یعنی تا اتمام لیو و مرداد، یه سری اتفاق بیفته و شما الهاماتی، رویاهایی، خوابهایی رو ببینید. هیچ کدوم از این رویاهای الکی نیستن، هر کدومشون بخشی از واقعیت هستن و این یعنی اینکه چاکرای ششم شما، چشم سوم شما یا ابیلیتی و قدرتی داره یا باید روش کار کنید یا مدیتیت کردن باعث میشه این چیزهایی که از کائنات و جریانهای متفاوت به شما الهام میشه رو بتونید یک پارچه کنید و بتونید ازش تصمیم گیری درستی رو داشته باشید. برگه هست از تاییدیه قبولی. اگه آزمون و امتحانی بوده و میخواستید ورودیه‌ای به یه کلاسی، دانشگاهی، حتی اگر اپلای کرده بودید برای یک دانشگاهی که دوره، چون این برگه دور بودن هست، این اتفاق هم میتونه رخ بده از قبولی ها. اما چیزی که مقابل خود شما هست، اول از همه راز نگفته متاسفانه آشکار میشه به خاطر اینکه شما از فرصت‌ها و زمان‌هایی که داشتید استفاده نکردید. پس از همین الان تا وعده‌های 10 یا خاک، یعنی تا اولین وعده خاک ورگو هست شهریور و اولین دوره 10 هفته آتی است، تا این موعد زمانی شما فرصت دارید که حقایق رو بگید، چیزهای پنهانی رو بازگو کنید، وگرنه ممکنه از سمت آدمای دیگه‌ای گفته بشه و حسابی برای شما بد بشه. کاری رو از دست بدید، رابطه‌ای به طور کامل به سمت جدایی بره یا تبدیل به یک دیورس، طلاق، فاصله‌ای که از کینه، از ناراحتی و از بدبینی ها هستن. پس این مسئله جلوی شما ممکنه قرار داشته باشه. معنی دیگری که هست، اگر خود شما راز پنهانی ندارید، سعی کنید راز دیگران رو بازگو نکنید، چون اتفاقایی میفته که برای خود شما میتونه بد باشه. در عوض اون آدمی که اون راز سیاه و تاریک رو داره، دعوتش کنید از اینکه بره حقیقت رو بگه که این سنگینی کلا از مسیر شما برداشته بشه.
به خاطر اینکه این برگه‌ای در مورد اتفاقاتی از جدا شدن از یک محیط سمی هست. تا وعده زمانی که به شما گفتم ممکنه که با صبری که میکنید از یک محیط سمی کاری هم بتونید خارج بشید. این برگه هست از حل شدن مشکلات هورمونی. تا وعده‌های آتش پیش روی، اگر بیماری، مریضی هورمونی، غدد یا مربوط به دستگاه تناسلی دارید، این بیماری ها قرار بهبود داشته باشه. اگر برید به سراغش، شاید منظور همین بوده، باید برید به سراغ پیگیری کردن یک مریضی اینطوری. ولی برگه بهبود هست، تموم شدن چرخه ناامیدی ها در این زمینه هست. یا اگر روابط سکشوال شما با یک فردی به نقطه‌ای رسیده که خیلی گرم نیست، خیلی خوب نیست یا اون کیفیتش رو از دست داده، دوباره در وعده‌های آتش، در مسافرت‌هایی که میتونن اتفاق بیفتن فرصتش رو دارید. یا در لیو مرداد یا در سجیتاریوس آذر خواهد بود. به خاطر اینکه این برگه دستاورد هست، اگر شما میخواید کسی رو هم به دست بیارید که به لحاظ جنسی خیلی بهش یک اشتیاقی دارید، یک کششی دارید، با این تلاش، با این پیگیری یا با همون مسئله که گفته شد در رویا نباشه همه چیز، اون رو به حالت عملی انجام بدید، میتونید به اون آدم هم در این موعد نزدیک بشید. اما بریم به سراغ کارتایی که مربوط به مسائلی از گذشته و چیزهایی مربوط به حال آینده هستن، ولی این ردیف رو کلاً به فرد احساسی شما نسبت بدیم. اگر یک کاراکتر عاطفی رو مد نظر دارید، اولا نفر احساسی که مد نظر دارید دیدگاه خیلی خوبی نسبت به شما داره، ولی ترجیح میده تا زمانی که نیاز داره و تا زمانی که به یک هدفی میرسه با شما در ارتباطات باشه. به خاطر اینکه کارت استار درسته که روشنی در افکار هست، ولی ماندگاری در روابط نیست، حضور داشتن ثابت نیست یا همیشگی کردن یک کانکشن نیست. پس بدونید همچین چیزی رو در برگه هم نشون داده. پس آنچه که در کارت میبینیم فکر مثبت نفر عاطفی هست، ولی ممکنه یه خورده اولویت فردی داشته باشه، خودخواهی داشته باشه که خیلی چیز خوبی نیست. در احساس این نفر عاطفی شما خیلی صادقانه برخورد نمیکنه. این برگه شیطنت، برگه زرنگیه. وقتی میگم زرنگی، منظوری نیست که واقعا آدم زرنگی باشه. تصور میکنه که اگه احساس به یه آدم دیگه‌ای، رابطه با یه فرد دیگه‌ای داشته باشه، کسی نمیفهمه و میتونه همین مسیر رو ادامه بده. ولی این کارت بدقولیه. به خاطر فرد دیگری، به خاطر انرژی دیگری ممکنه صلح و آرامشی به زودی ظرف یک ماه یا یک فصل آتی در این ارتباط برهم بخوره و این یعنی نفر عاطفی شما صداقت احساسی نداره. زمانی که دم از حرف از دوست داشتن و علاقه ها میزنه خیلی خالصانه نیست و اگر دفعه بعد این رو به شما گفت، عمیقاً اگر به چشماش نگاه کنید متوجه این موضوع میشید. به خاطر اینکه برگه بره نشون دهنده این هست که شاید شما بیش از حد لیلی به لالای این فرد گذاشتید، زیادی جلوش آروم و مهربون بودید، زیادی گوش شنوا بودید. این آدم فراموش کرده که شما هم نیاز به گوش شنوا دارید، شما هم نیاز به آرامش دارید. پس بهتر هست یه طوری به این آدم نشون بدید که نبود شما باعث میشه که این آدم خیلی چیزا رو از دست بده و صبوری شما دلیل بر این نیست که شما متوجه دروغ‌های احساسی یا قول‌های الکی این آدم نشید. پس بهتر هست سریعتر با این فرد مد نظر عاطفیتون اتمام حجت رو داشته باشید، چون میبینیم که این آدم یه کراشی، یک میلی، یک حسی به فرد دیگری در محیط کار یا به فرد دیگری از طریق محیط کار ممکنه داشته باشه. بریم به سراغ کارتایی که مربوط به فاکتور جانبی و تاثیرات محیطی هستن. خب فاکتور جانبی رو با یک عشق تازه نشون داده. موقعیت جانبی احساسی برای شما یا موقعیت جدید عاطفی برای شما. فردی که میتونه جزء متولدین باد و آب باشه، یعنی کاراکتری که در این کارتا میبینیم نفری هست عاشق پیشه، خیلی آدم احساساتی هست، خیلی حرفای احساسی میزنه، کارهای رمانتیک میکنه و ممکنه در وعده زمانی 2 هفته یا 2 ماه آتی توی یک جمعی، توی یک میهمانی، شاید یه جایی که فعالیت میکنید، جلسه هست، شاید جایی هست که بهش دعوت میشید، با این آدم مرتبط بشید. این کاراکتر عاطفی رو با اختلاف سنی 3 یا 4 سال نشون داده و نفر فرمانبرداری رو میبینیم، یعنی حرف شما رو قشنگ میخونه، صحبت شما رو قشنگ درک میکنه و چون کارت بی هست و زنبوره، دوست داره که هر جا که شما هستید باشه، شما رو ادور کنه، بهتون محبت کنه. از همه مهمتر این آدم به عنوان شخصیتی که مشورت میده، مشکلات ارثی رو حل میکنه یا کارش، شغلش توی مشورت هست
هست و خودش ارث بزرگی بهش چند وقت پیش رسیده رو نشون داده. این ویژگی های این فردی است که چشمان روشنی داره، حالا یا واقعا سبز یا آبی هست توی نور خورشید، یا واقعا بور بودن این آدم رو نشون داده. در کل این فرد میتونه جزء متولدین خرداد یا تیر مهر یا آبان یا انتهای بهمن تا انتهای اسفند باشه. این فرد شخصیتی است که باعث ثبات در کار شما میشه و باعث ایجاد یک مشورتی که ثابت کردن چیزی رو و لنگر انداختن توی یک جایی رو میتونه به وجود بیاره. خود برگه هست که شاید دیگرانی در مورد دوستی شما با این آدم نظرات زیادی بدن، ولی نظر نهایی باید مال خودتون باشه. به عنوان محیطی که توش قرار میگیرید، امضا شدن قرارداد، به تایید و تصویب رسیدن یک ورقه، گرفتن یک مدرک و تموم کردن یک کاره. اگه پایان نامه هست، اگر یک امتحانی هست که وقتی تموم بشه شما میرید به مرحله جدید زندگیتون، اگر قرارداد کاری و معامله‌ای هست برای خرید و فروش یا برای کارهایی که برون مرزی هستن، یعنی معامله و یک ترید و سرمایه گذاری هست که یا آنلاین یا برون مرزیه، قرار هست برای اونها یک اتفاق مهمی بیفته یا یه قرارداد جدی امضا بشه که اینطور در کارت هم بوده. حالا این دو برگه در کنار هم، یعنی تا وعده 4 فرصتش رو دارید، یه کاری که بهش علاقه دارید و ممکنه یک کار آنلاین باشه. مثلا شما توی کاری خیلی قوی هستید ولی هیچ وقت به لحاظ آنلاین، مثلا تو اینستاگرام، تو یوتیوب، به حالت یاد دادن یا به حالت نشون دادن این قضیه فعالیت نکردید. اینجاست که به شما میگه تا دوره 4 فرصتش رو دارید که آغاز کنید. یک فرصت طلایی برای رسیدن به چیزهایی هست که دوستش دارید، چون کارت لاورز بوده. این دوره 4 که براتون نشون داده، یا منظور 4 ماهاتی هست که میتونید اون کار رو آغاز کنید و استارت بزنید، یا منظور در شروع زمستان هست، زمانی که فصل 4 دی ماه میتونه آغاز بشه. این برگه تایید گرفتن، گواهینامه گرفتن و مدرک گرفتن هم هست. پس بدونید همچین چیزی رو هم میتونه نشون داده باشه. در این موعد 4 اگر از حالا تلاش کنید، در این وعده زمانی ممکنه این مدرک رو یا این گواهینامه رو یا این تاییدیه رو هم از آن خودتون بکنید. چیزی که برای موفقیت‌های آینده شما خیلی خیلی میتونه مهم باشه. اما بریم به سراغ کارتایی که مربوط به ترس‌ها و امیدواری‌ها هستن یا مسائل موضوعاتی از آینده. اولا به عنوان یک امیدواری، دوستان تازه، جمع‌های تازه و سلامتی از جمع رو می‌بینیم. یعنی اگر افراد خانواده شما، یک پارتنر قدیمی احساسی شما، اعضای عزیزی که در اطراف شما هستن مریضی دارن، قرار رو به بهبود برن و فقط بعد یک چرخه ادامه دار بشه. رسیدگی به اونها، روحیه خوب دادن و یا مسیر پزشکی باید ادامه دار بشه. یعنی تا وعده زمانی که میتونه وعده‌های باد باشه، یا منظور تا مهر یا تا آکواریوس بهمن. این کارتی است از جمع‌های تازه، دوستان جدیدی برای شما در همین وعده‌ها دیده شده. یعنی توی کلاس تازه‌ای، محل کار جدیدی یا کلاً یک محیط جدید قرار میگیرید که همه چیز برای شما تازگی داره. انرژی‌های خیلی مثبتی از این وعده زمانی میتونه به زندگی شما هم ورود داشته باشه. در خصوص کاری که قبلاً شما در موردش یک حساسیتی داشتید، وسواسی داشتید یا خیلی براتون با ارزش بوده، این برگه هاروست و برداشته. یعنی در چیزی که شما سرمایه گذاری کردید، امیدواری اینه که به سودی برسید. اگر شما در یک کاری زحمت کشیدید، شما قرار هست بین بقیه دیده بشید. از همه مهمتر این که اگر شما در مورد یک مسئله‌ای پول جمع کردید و می‌خواستید یک خریدی رو انجام بدید، یک دارایی بزرگی رو داشته باشید، قرار هست در وعده‌های آب مثل خود پایسس، اسفند پیش رو یا در اسکورپیو آبان پول بزرگی رو به دست بیارید. این برگه وقت شناسی هست. نگرانی در مورد وقت شناسی های شما وجود داره. اگر میخواید چیزهای با ارزشی که لیاقتش رو دارید به دست بیارید، این کارت سوئن یا قو به شما پیشنهاد داده. وقت شناستر باشید، دقیق تر باشید، تنبلی نکنید. آروم بودن و خونسرد بودن یک چیزه، تنبلی کردن و بی‌حوصله بودن یک چیز دیگه است. همه چیز رو به خاطر مودها یا انرژی ها به تعویق انداختن خوب نیست. این برگه قدرت ماورایی هم هست. اگر یک آدمی چند وقت پیش در زندگیتون آسمانی شده یا شما کسی هستید که تو کار مسائل ماورایی هستید، قرار هست تا وعده‌های آب پیش رو پیشرفت بزرگی داشته باشید. اما آیا آمادگی این رو دارید که در این ورطه وارد بشید یا نه؟ پس سعی کنید آمادگی بیشتری رو به دست بیارید. و در مورد یک مسئله پولی بزرگ خانوادگی، این کارت نشون دهنده مال بزرگیه که قرار در دوره 2 برسه. میتونه ظرف 2 فصل آتی باشه یا تا خود برج دوم که تائوس و اردیبهشت بعدی رو نشون داده.
اگه یک مالی هست مثل ارثیه، اگه یک پولی هست که به شما گفتن، به خصوص خانومی در خانواده، اگه این فرد فوت شده و ارث این فرد هست یا ایشون به شما قول داده، اگر یک ملکی فروش بره، اگر یک دارایی به فروش برسه، منم سهم بزرگی به تو میدم. قرار هست دقیقاً در دوره 2 این اتفاق بیفته. اما مهم هست که این مالی که به شما میرسه رو خرج‌های تکراری باهاش انجام ندید و حتما یک چیز با ارزشی که براتون میمونه، دارایی، طلا، کوین، گلد، یه همچین چیزی رو برای خودتون تهیه کنید به عنوان پیشنهاد. ولی خب خود برگه پول‌های بزرگی که به شما پرداخت میشن رو از مال بزرگی که به دست میارید در این مورد نشون داده. اما این برگه هست در خصوص عدالت از سمت مسائل قانونی و حقوقی. خود برگه معمولا اینه که اگر شما مشکلات اداری و قضایی دارید و همه چیز بر علیه شما هست، در حالی که شما کاملا بیگناهید، اگر فردی رو دارید که در حبس هست، در زندان هست، در بستگی مسائل حقوقی هست، قرار هست برطرف بشه. این کارتی است از 6 یا 7 هفته، 6 یا 7 ماه آتی که این مسئله حل میشه. به خاطر اینکه این دو برگه یعنی گرفتن مهریه، حل شدن مشکل مهریه یا به مذاکره درباره مهریه رسیدن، پس بدونید این مسئله هم میتونه یک گام خیلی مثبت در جهت حل شدن خودش رو داشته باشه. کارت پایانی برگه خواستگاری سنتی هم هست. احتمالش وجود داره در پاییز پیش رو یک فردی به عنوان گزینه خواستگار سنتی به شما پیشنهاد بشه که اول در مورد داشته‌هاش، مال و اموالش حرف نزنه. آدمیه که قد و قامتش خیلی بلند نیست، متوسطه و ممکنه که عینکی باشه یا چشمای این آدم درشته، چشماش قابل توجهه. این آدم به عنوان خواستگاری سنتی یا خواستگار سنتی که پیش رو هست، ممکنه فردی باشه که اول از داراییش نگه. پس از روی ظاهر افراد رو قضاوت نکنید، سعی کنید این آدم رو بشناسید، چون شاید همون مسیری باشه که تعادل رو و آرامش رو به زندگی شما هم میتونه برگردونه. برای شما عزیزان و مهربانان، از این دک و دست کارت دوم بوده از برگه های تاروت و اوراکل روح طبیعت.